اگر شما ارز سوی دارین یا اینکه میخواین بخرین، نمیفهمین که چی وقت سودا بکنین، نمیفهمین که چی وقت باید بخرین و نمیفهمین این پروژه در مورد چی است. امروز میریم یک تحلیل در مورد ارز سوی می داشته باشیم و میبینیم که آیا ارزش سرمایه گذاری داره یا نه، که پروژه چی خوبیایی داره و چی بدیهایی داره. امروز در مورد از این میریم صحبت میکنیم و همچنان میخوایم براتون بگویم که از این قسم پروژه ما یا میخرم یا نمیخرم، آیا کوتاه مدت باید این پروژه را بخریم یا بلند مدت بخریم، چه ریسکایی هست اگر این پروژه را بخریم، اگر مثلا FTX کلاپس شد یا صفر شد چه تاثیری بر روی ارز سوی داره، یا اگر بایننس کدام مشکل پیدا بکنه، یا یکی از شرکای مایستن لابز یا هم کسی که سوی را ساخته، شرکتی که سوی را ساخته اگر مشکل پیدا بکنه چه تاثیری بالای سوی داره و تو چقدر پول میتونی دست بدی، قیمت از این چند درصد از ارزهای از داخل بازار است فعلا و چقدر از این فعلا لاک است و چی وقت آزاد میشه، چی کارهای پشت پرده است، یا اینکه فقط در سوشال میدیا ما شما میبینیم این که در مورد سوی نمیفهمیم، معلومات نداریم، میریم سرمایه گذاری میکنیم. خوب است که یک بار بریم در موردش ببینیم که ارز واقعا چی است و چی کارهای انجام میده، آیا خوب است آیا خراب است، آیا بالاش سرمایه گذاری بکنیم یا نکنیم. و اگر دنبال سرمایه گذاری آزادی مالی و سرمایه گذاری داخل ارزهای دیجیتال خصوصا هستی، در جای درست آمدی. اینجا جایی است که تو آموزش می‌بینی در مورد ارزهای دیجیتال، در مورد سرمایه گذاری، در مورد تریدینگ و در مورد اینکه چگونه پولدار شوی و همه چیزی که من یاد دارم برای شما می‌خوام بازتاب بکنم تا اینکه شما از استفاده بکنین. خب اولا درباره ارز سوی برید داخل وبسایتش که چه قسم یک چیز نشون میده. اینجا وب 3 است، داخل وب 3 کار میکنه بدون شک، مشکل نداریم. سایت و اما ارزها تقریبا معقول زیبا میشه. باید بریم داخل ببینیم که داخل ارز از چی گپ است. اولا قیمتی که میبینید ایتیشش فکر کنم اینجا بود 3.70 چند بود که ارز دید 24 ساعت گذشته، 7 روز گذشته خود فایده نکرده، ولی قیمت اگه اینجا بریم ببینید پایین به آل تایم های نوشته است 3.92 افت آل تایم های، یعنی بلندترین قیمت خود نزدیک به $4 دیده که یک چیزی بسیار خوب برای ارز است و آل تایم لو هم 0.36 سنت بوده و رنگش هم داخل بازار 18 است که یک چیزی بسیار خوب است. توتال سپلایش هم 10 میلیارد است، یعنی 10 میلیارد و از این بیشتر نمیشه که خیلی خبر خوب است برای ارز، بد نیست. سرکولیشن سپلای اینجا آمدیم 2.85 میلیارد از این آزاد است یا داخل مارکت است، بالاتر از 70% از این فعلا لاک است، داخل بازار نامده ارز، یعنی فعلا 10 میلیارد دانه توتال سپلایش است. سرکولیشن سپلایش هم 2.85 میلیارد است. مارکت کپش 10.15 میلیارد است. اینجا ببینید دست چپ مارکت کپش نشان میده 10 میلیارد است. چرا قیمتش وقتی 10 میلیارد است و دانه‌اش هم 10 میلیارد است باید $1 باشه نه، ولی فعلا 3.56 است. چرا؟ به خاطر که ارز سوی فعلا 2.85 میلیاردش داخل بازار است که 10 میلیارد 10.15 را تقسیم 2.85 میلیارد بکنیم به اون قیمت شما میرسیم. مثلا 10.15 را من براتون بکنم 3.56 که قیمتش هم امروز میبینید 3.56 است که قیمت برابر است. یعنی شما تمام مارکت کپش تقسیم بر تعدادش میکنید، تعدادی که داخل بازار است قیمت برای شما میبره. حالا فرض کنیم که 10.15 میلیارد 10.15 را تقسیم تمام کویناش بکنیم که 10 میلیارد است، تقسیم 10 بکنیم مساوی به 1.015 یعنی قیمت از این $1.015 میشه اگر تمام کوینا یک بارگی آزاد شه. حالا یک بارگی آزاد نمیشه چون تیم میگه که ما آیستا آیستا ایره آزاد میکنیم، یعنی یک دفعه امکان نداره که بکنه. اگر یک دفعه کار انجام بده بازار یک دفعه سقوط میکنه، قیمت از 3.56 به $1 میرسه که تمام آزاد شه، ولی که آزاد نمیشه. حالا از این 10 میلیارد که اینجا هست چقدرش مربوط به سرمایه گذارا میشه، چقدرش مربوط به تیم میشه، چقدرش مربوط به تیم توسعه دهنده ازی میشه و چقدر ازی مربوط به مردم و آیدراپا یا میشه. این بسیار مهم است که کیا دست داره داخل ازی، کیا حجم زیاد مارکت پیش خود دارن. اولا داخل کل صرافیات تقریبا لیست است، کدام مشکل نداره. توکن انلاکش هم اینجا 2.85 میلیاردش انلاک است، لاکش هم 7.16 میلیاردش لاک است. یعنی ببینید این سرخ است، اینا توکنایی است که هنوز داخل بازار نشده، فقط سبز که دست چپ میبینید داخل بازار شده. خب میایم داخل ارز سوی که چقدر ارز مربوط به مردم میشه و چقدر ارز مربوط به دیگرها میشه و پولدارا یا میشه کسایی که مثلا بایننس و دیگه چیزا هست. اولا 50% از این مربوط به کامیونیتی میشه، مربوط ریسرچ هایشان میشه، دیولپمنتش میشه. یک نفر می اپلیکیشن یا گیم رو میخواد بالای سوی انجام بده، کار رو میخواد بالای سوی انجام بده، اینا کمکش میکنن این کار انجام بده. و
خلاصه مطلب برای پژوهش‌ها، برای اخبارها، برای هر چیزی که مصرف میکنن به خاطر سوی از استفاده میکنن تا اینکه تیم قوی بشه. یعنی 50% که 20% به مشارکت کننده‌هایی که اولیه بودن به تعلق گرفته، 14% در میان سرمایه‌گذاران توزیع شده. سرمایه‌گذارها کی هستند؟ کسایی که The Meissen Lab اینجا که میبینین در اینجا سرمایه‌گذاری کرده. حالا 14% میان سرمایه‌گذارها هست، 10% به خزانه شرکت مایستن لابز اینجا که است قرار میگیره. مایستن لابز بازم اینجا براتون بگم نامش اینی است که به این قرار میگیره. 6% به برنامه دسترسی به انجمن کپ بازنمایش کنندگان اختصاص یافته. اوکی، 10% هم مایستن لابز، 14% هم اینوسترها است و اینوسترها از کی هستن براتون میخوایم بگویمش. فیلم کمیتی و تمام شد. و از قدر ازی تقریبا 25% داخل بازار است. 75% ازی لاک است، معلوم نیست که کجا است ارزا. فعلا بسته است و تا حالا باز نشده. حالا بیاین ببینیم که دکانایی که باز میشه از آن کی میشه، کیا پشت پرده است. اینجا آمده FTX Venture، صرافی FTX که کلاب شده او است که بود که رئیس هم که صرافی ارزهای دیجیتال داشت. به طرف پس می A16 زید کریپتو است که 26 میلیون مایستن که از کسی که ارز ساخت اما شرکت است و اینا بالای شرکت به شکل غیر مستقیم داخل ارز مانند سوی یا دسترسی دارن. یعنی غیر مستقیم سرمایه‌گذارای ارز سوی هستن، یعنی متوجه باشین. و همچنین اپولو هست، بایننس لب هست اینجا که بایننس هم برازی انجام داده، سرمایه‌گذاری فرانکلین تمپلیتون است، کوین بیس ونچر است، سرکل ونچر است، سرکل باز دوباره بلاک راک یامه، آی اسپید ونچر پارتنر است، سینو گلوبال. امی 14% که مسئولیه که برای شما گفتم مربوط به اینی آقایا و اینی شرکت‌ها میشه، اینی شرکت‌ها میگیرشه که اینی مربوط به اونا میشه که از جمله 14% کل ازیر اگر حساب بکنیم تقریبا 1,400,000 دانه کوین، یعنی 1,400,000,000 دانه کوین مربوط به اینا میشه، چون 10 میلیارد است و 14% هم همون قدر میشه. و 50% هم که بود مربوط به همون تیم توسعه دهنده و تیمی هست که کمیونیتی و کوین‌های دیگر، اپلیکیشن های دیگر کمک برش میکنن تا اینکه اونا رشد بکنن. یا در بین اگر تیمی از اینا یک مشکل پیدا بکنه میتونه قیمت خیلی زیاد برش ضربه بزنه. دوم، کسایی که اینوست کرده بالای مایستن لاب مثل که FTX سال 2022 فکر کنم که رفت کلابس شد و صفر شد و خود مایستن لابز رفت تمام ارزهای خود پس دوباره از پیش FTX خرید، پول برش داد، ارزها و سهام خود پس از پیش گرفت. حالا فرض کو بایننس مشکل پیدا کنه و یکی از شرکتایی که اینجا برای شما ما گفتم نامایشون هست اینجا بینی رفت، اگه شما ببینین اینجا که هست یکی از یا مشکل پیدا بکنه ارز سقوط میکنه، شاید حالا کوتاه مدت سقوط بکنه ولی سقوط میکنه به اونجا. چرا؟ به خاطر که اینا غیر مستقیم داخل ارز سوی دست دارن و بعض اوقات شاید شما متوجه یک بارگی کندل سرخ میخوره قیمت پایین میاد، شما نخواد بفهمین که حالا چرا قیمت پایین در حالی که ارزهای دیجیتال آوازش خوب است، ولی نمیفهمید که یکی از شرکتایی که سرمایه‌گذاری کرده کلابس شده یا صفر شده یا کدام مشکل داخل شرکت‌ها به وجود آمده. این چیزایی است که بعد از برای سوی و خود سوی یک بلاک چین لایه اول است که توسط شرکت یا کمپانی مایستن لابز ساخته شده به خاطر مقیاس پذیری، دارد ترانزکشن های بلند و فیسی پایین تر ساخته شده که مردم میتونن مثلا اپلیکیشن های خود، گیم های خود بالای بلاکچین به انجام بدن. حتی بلاکچین به یا کمک میکنه که کار انجام بده یا مو خود سوی تیمش که 50% که اونجا گذاشته از اون کمک میکنن به اونا، یعنی خرج مصارف از اونا میکنن و این کار است که سوی انجام میده. ویژگی‌هاش چی است؟ تراکنش‌هاش سریع است، فیس کم میگیره و از برنامه‌نویسی موو استفاده کرده. موو یکی از برنامه‌نویسی‌های خیلی مدرن و پیشرفته و همچنان با امنیت خیلی بالا میباشه که توسط ساخته شده. و چی چالش‌های داره لا بالای ویدیو برای شما میگیم. یک، جدید بودن پروژه سوی میتونه که یک چالش برای سرمایه‌گذارها باشه. مثلا دات و پولکادات و سولونا رقبای ارز است، یعنی کارهایی که اونا انجام میده ارز هم انجام میده، کم سریعتر، کم فیس کمتر مثلا از ایتریوم که ولی سولونا بازم فیس کمتر میاد، پولکادات هم همچنان فیس کمتر میگیره. این رقبا و غولای که فعلا داخل مارکت است رقبای سوی است. یکی از چالش‌های سوی است که ارز جدید است، از همون خاطر ریسک بر ریوالش بالاست. شاید شما امروز خیلی دسود باشین به خاطر که ریسک زیاد داره کوینا. و یکی دیگه تمرکز نسبی بالای توکن هایشان است که 34% از مربوط به اینوسترها میشه و تیم توسعه دهنده ازی میشه. یعنی 34% ارز اینا به خود تخصص دادن، نه به خاطر اینکه داخل مارکت باشه و اینجا یک کمی میتونه که بحث دیسنترالایزد یا ای که
البته دیسنترالایز نه، بس از توکنایزیشنی که داشتن، یعنی به نفع خود یکم اینا جویا مثلا اون طرف زیادتر لنگرش انداخته، یعنی که فایده برای خودشون زیادتر برسه. 34% ارز خودشون گرفته. مثلا ایتریوم یا یارو ببینن به اون اندازه نیست، اینا خیلی ارز مثلا 1% زیاد برای خود گرفتن که یکی از نشانهای خوب برای ارز نیست. دیگه وابستگی به کمپانی مایستن لابز است یا مایستن لاب. این شرکتی که آمده در بخش وب 3 کار میکنه و شرکایش و کسایی که بالای سرمایه گذاری کرده مانند بایننس است، کوین بیس است، مانند FTX بود، اینا بود. فعلا FTX هیچ ارز نداره، داخل این سرمایه گذاری نکرده، ولی هر مشکلی که پیش بیاد برای مایستن لاب سوی میتونه که بنی افت داشته باشه، چون خیلی وابسته به این شرکت است و این شرکت تمام کارهای زیر پیش میبره. این بفهمین اگه کدام روز مشکل برای کمپانی پیش آمد میتونه که قیمت پایین ببره. یکی چالش‌های از این است که ارز سوئی مثلا در بازار بولرن قرار داشته ما و این بازار بولرن قیمت‌ها رو بلند میبره و اپتوس هم که مثل ارز سوئی کار میکنه، اینا رشدهای خوبی داشتن و بازارشون بازم بگم نوست مثل ایتریوم و سولانا و یعنی پشتکار البته گفتن نمیتونیم تجربه کافی مثل از و نداره، استیل یک پروژه جدید است. یعنی این هم یکی چالش آورش می باشه. پذیرش محدود فعلی است، یکی از مشکلات دیگه و چالش هایش هست. این که مردم زیاد در مورد سوئی نمیفهمن و از این ترانزکشن ها استفاده نمیکنن مردم. یعنی چرا استفاده نمیکنن؟ به خاطر که ترس از این دارن که کوین خود دست ندن، ترس از این دارن که آیا مشکل به این پیش نبره یا که مثلا پولای خود دست ندن، بلاک چین جدید است و این اگه دوامداری کار انجام شوه قیمت میتونه که دوباره پایین بره، در حالی که 25% از کوینا داخل مارکت است. تمام از اساسا آزاد شوه و پروژه رشد نداشته باشه قیمت پایین میاد بدون از اینکه قیمت بالا بره. اگری که در عین زمان مارکت کپ هم رشد بکنه و دانه ها مازاد شه مشکل به ارز نمی باشه، مثل اگه استیبل وره می باشه 3 تا $5 تا بالا میتونه شده یا شاید هم زیادتر بره، مشکل من نمیبینم برش. اگر استفاده کم از پیش شوه و مشکلات خود پیش بره یا شرکتش مشکل پیدا بکنه یا میتونه که به ضرر ارز سوئی واقع شوه. و این گونه پروژه ها مثلا زیادتر بخش OTC برای مردم میتن و کسایی که مثلا اینستیتوشن ها و بانک ها یا افراد بزرگی که در بخش کریپتو یا اصلا به شکل OTC میتونن بخرن. OTC یک ارز زیر نرخ قیمت برای داده میشه برای بعض از افراد، بعدش افراد میتونه که از اون مثلا استفاده بکنه، قیمت مثلا بالا شد پس دوباره سودا بکنه، یکی در بخش اعلانات کار بکنه یا یکی در بخش سرمایه گذاری جذب سرمایه کار بکنه. در یک بخش خود توکن برشون مثلا میتونه که یک پیشنهاد بده، چون ما دربارش ریسرچ کردم بخش OTC داره ولی پابلیک نیست، غیر پابلیک است، میتونه که برای افراد مثلا زیر قیمت ارز سودا بکنن تا اینکه مثلا افراد فایده بکنه و در بدل از او به اینا جذب سرمایه داشته باشه و اعلانات شوه و این چیزایی است که داخل سوئی انجام میشه. و اگر تحلیل تکنیکال سوئی را ما ببینیم، مثلا ببینید دات 22% رشد کرده. من دات در چنل VIP خود گفته بودم بسیار قبل که یک ارز پدر مادردار است و یک ارز است که رشد میکنه. چرا رشد میکنه؟ به خاطر که بلاک چین قوی داره. و مال ببینید دات خیلی رشد کرده، سیگنال خرید فروش نیست. مثلا سوئی USDT ما تا بالا واچ لیستش داشتیم 3.5. اگر ما بریم در قیمت از ببینیم، اوکی بیام ماهانه میکنیم که شما خوبتر متوجه شوین. قیمت خیلی رشد داشته، خیلی زیاد. میتونیم که منتظر یک بازگشت، منتظر یک اصلاح از این قیمت باشیم. 100% نیست ولی امکان خیلی زیاد میره. هر لگای حرکتی که شما میبینید اینجا کانال سعودی که میبینید به بالا شکستانده شده، میتونیم که یک اصلاح قوی دیگه داشته باشیم به قیمت‌های مثلا $2.5 $2.6 $7 بتونیم که پایین بریم. یک احتمالات هست. من نمیگم که بفروشین این کار انجام بدین، ولی همیشه وقت ما و بیننده ها و شاگردای ما که در VIP از هر جای گفتیم بازار وقت فایده گرفتی یک عد ضرر یا فایده که برای خود مانده بودی تچ میکنه، دیگه نیاز نیست که داخل بازار باشیم. ما امروز ارزهای دیجیتال عروسی نمیکنیم. اگر فایده از ارز گرفتی میتونیم برای بری برای دیگه ارزها سرمایه گذاری بکنی. خیلی زیاد منطقی است. از اگر 100% 200% فایده میگیری میتونی که بفروشی و از او بری دیگه ری اینوست بکنی، برای دیگه ارزها اینوست بکنی تا اینکه بتونی پول خوبتر به دست بیاری. نه اینکه فقط بالای یک ارز بانو و ارز هم 25% داخل ارزهایش داخل مارکت است و 75% هم لاک است و انلاکت هنوز نشده. به نظر شخصی من کدام پول گزاف را بالای سوئی نمیارم و هیچ وجه نمیخوایم این کارو بکنم. ریسک بلند است و فعلا هم که من تحلیل تکنیکالش هم میبینم خیلی شارپی بالا رفته. میتونیم که یک اصلاح دیگه داشته باشیم از ارز و اگر در اصلاح بتونم مرا قانع بسازه که بالاش سرمایه گذاری بکنم، چرا نه سرمایه گذاری میکنم، ولی فعلا من بالاش سرمایه گذاری نمیکنم به خاطر که خیلی بزرگ شده. فعلا ارز است که مارکت کپش بلند است. توکنامیکش یا توکن
اورگانایزیشن تقسیمات ازش مرا خوشم نامد. 36 37 34 درصد مربوط به تیم توسعه دهنده و اینوسترها و یا میشه که برای ما قدر جالب نیست و قسم به نفع خود زیادتر چیدن تا اینکه به نفع مردم باشه. اگه پایی که ما میزنم لطفا جدی نگیرین، شاید یک اشتباه باشه، شاید یک مذاق باشه میگیش. حالا ببینیم کدام ارزها فعلا در حالت رشد بوده. 24 ساعت دات است، فت است، اینه است، چیلیز است. این ارزهای خوبه است که واقعا چیزشون دارم باش لیز دارم. پیکسل که ما 7 درصد رشد کرده. می یکی از کوینایی که ما چند روز پیش گذاشتم داخل اینستاگرام، یا میتونه یک میم کوین خوب باشه قیمتای 1 سنت هم که ببینه خیلی خوب. یک پول میتونیم که از پیش ازی بسازیم که 1 سنت لانچ شده بود. بله و اینم در مورد از این کوینی که ما برای شما گفتم. حالا تصمیم به دست شماست که شما چی میخواین امروز این کوین انجام بدین و صلاحیت عامتون به دست شماست. ما فقط برای شما یک معلومات دادم و من نمیگم ارز خیلی بد است، نیست. 10 میلیارد دلار مارکت کپ داره، یک ارز خوب است که مردم برای سرمایه گذاری کرده. توزیع توکنایش جالب برای من شخصی و من به دیگران شاید بسیار جالب باشه و دیگران بسیار زیاد خوشش داشته باشه و شخصا من خودم این کار نمیکنم. مثلا بالای سولونا من یک دلیل داشتم داخل اینستاگرام مونده بود قیمت سولونا با 5 دلار بس، ولی بدبختانه تا 6 دلار رسید. ما اگه 5 دلار میرسید من میخریدم از پیش، ولی تا 6 7 دلار رسید دیگه پایین نامد که من میخریدم. میشه بازم سولونا را زیاد دوست ندارم، خوشم نمیاد. نیست که پروژه بد است یا پروژه مشکل داره یا فلان، یکی خاک میشه، یکی که مشکلاتی که داره را مثلا من که میبینم نمیخوام که پول بدم، راحت نیستم که پول من اونجا بگذارم. با جاش ایتریوم میخرم، با جاش چیزی میخرم که راحت باشم، مثلا احساس ترس و لرز نداشته باشم که لرز پایین بره یا عکس یا دیگه شب. از اون خاطر میرم سیفتر بازی میکنم ولی مطمئن تر وارد میشم. هر چقدر شما سیفتر بازی بکنید همونقدر مطمئن تر میباشید. مثل بازی فوتبال است داخل تریدینگ، اگر شما تیمتون زیاد است شما دفاعی بازی بکنید برنده هستین، یعنی دفاع بکنید نگذارین که نفر بیاد داخل. اگر تیم شما کم است شما باید برین و حمله ور شوین و یعنی که باید گل زیاد باید بزنین. هر قدر شما حملهتون دانایتون زیاد میباشه شما دفاعی زیادتر بازی میکنین و حملهتون کم میشه چون دفاع میکنین از خود، و هر قدر دانایتون کم باشه هم تو حمله‌ای میباشین. مثل از این جنگ است، یک جای یک قلوردوس یا هر چیزی که هست یا 5 6 نفر اونجا هست، نفر شما کم است شما باید برین طرف از و حمله آور شوین. اگه اوناس بالای شما حمله بکنن چون تعدادشون زیاد شما را از بین میتونه ببره. پس از اون خاطر من میشه وقت سیف پیش میرم با از سیف بودن تا بالا ما نقص نکردیم و فکر نکنیم کسی نقص کنه از اینکه سیف بازی بکنه داخل ارزهای دیجیتال. و همیشه وقت پولی که شما به دست آوردین پول است که زحمت کشیدین، پول است که شما عرق ریختین، پول است که شما کار کردین، پول است که شما از راه نیافتین. پس لطفاً با بسیار آسانی و بسیار مفتی از دست نتین داخل ارزهای دیجیتال و بیارین شاید بالای پروژه خوب سرمایه گذاری کنید. حتما ما را لایک، کامنت زیبا بنویسین کدام پروژه دیگه را در موردش بسازیم و همچنان ما را سابسکرایب دارید، زنگوله را بزنین که از این قسم ویدیوها زیادتر ببینین. خدا کنه که همیشه وقت صحتتان کامل باشه و جیبتان پر از پول باشه. الله حافظ و نگهدار همه شما.